من قیمت رو که توضیح دادم. دوستان شما میخواید قیمت رو بدونید یه عکس از دندوناتون بگیرید واتساپ ارسال کنید، ما نمونه کالا رو براتون ارسال می‌کنیم همین راحتی به همراه قیمتش. گفتن که سوال خوبی پرسیدن خانم صدف، گفتن راسته بذارید من اینو بیارم بالا. گفتن که راست کامپوزیت به دندون آسیب میزنه. ببینید دقیقاً درسته. اگر این کار غیر اصولی انجام بشه کامپوزیت میتونه به دندون ها آسیب بزنه، ولی اگر این کار اصولی انجام بشه حتی کامپوزیت به عنوان یک کشوی دندون استفاده میشه. باید دقت کنید. خیلی مهمه مرکزی که انتخاب میکنید دوستان عزیزم دقت کنید که یه کار اصولی و خوب براتون انجام بشه که مشکل نخورید. یا اگر هم یه موقع حالا شما دندونای خودمون هم آسیب پذیره یا چیز صفر ما استفاده کنیم، دندون خودمون هم میتونیم جبر کنیم و بشکنیم. کامپوزیت هم همین هستش، یعنی دندون که مهمترین محکمترین یکی از اعضای بدن هست میتونه شکننده باشه، ولی ما خدا رو شکر مجموعمون اصولی هستیم. یعنی شما یک سال دیگه، دو سال دیگه، سه سال دیگه تماس بگیرید هستیم و خدمت عرض کنم کارتون رو خیلی دیر میکنید. خیلی مهمه. چون خیلی دوستان از مراکز دیگه تماس میگیرن میگن دوستان کامپوزیتم حالا به هر دلیلی دفتر شده یا مثلا میخوام پالیش کنم دکترم نیستش، دکترم کجاست دیگه الله اعلم. اینو دقت کنید مرکزی که انتخاب میکنید رزومه کاری داشته باشن، این خیلی مهمه. سعی کردم و خب من با بقیه سوالایی که پایین پرسیدید در رابطه با قیمتش من در رابطه با خدمت عرض کنم که قیمت دیگه توضیح دادم. یه چند تا از کامنت شما خسته شدید تصمیم گیری از حدوداً 20 نفر سعی می‌کنم بدم. دوستانی هم که الان مثالی می‌تونید و این کامنت دوستانی می‌تونید ارسال کنید تو واتساپ. وضعیت کامل خدمت شما عزیزان در رابطه با کامپوزیت ها و کامپوزیت ایشون. گفتن چرا دایرکت جواب نمیدید؟ دایرکت که صفره، تمامی پیام ها رو جواب بدید. اگر پیام ارسال کردید پیام رو بگیرید از شما دادن